درود بی پایان به ایران، درود بی پایان به همه شما دوستان عزیزی که بیننده این برنامه هستین. امروز 7 مرداد هست، برابر با 29 جولای 2025 میلادی یا زایشی، و این هم 94مین گزارش اپوزیتی که تقدیم حضورتون میکنم. در این برنامه به مقدار اخبار آمریکا میپردازیم. آمریکا بعد به طور مشخص کارهایی که ترامپ انجام داده الان در اسکاتلند هست، و بعد هم راجع به ایران، راجع به اخبار ایران، و در پایان هم یه اشاره به داستان اپوزیسیون و نشست مونیخ و اینا خواهم داشت. خب میریم به سراغ اخبار. دونالد ترامپ الان در اسکاتلند هست و 2 دیدار مهم داشت در 2 روز گذشته. 2 روز پیش با رئیس اتحادیه اروپا دیدار داشت و دیروز هم با نخست وزیر انگلستان، و خیلی دیدارهای پرحاشیه، خیلی جالب بود این دیدارها. خیلی مخصوصا دیدار با با نخست وزیر انگلستان استمر خیلی مطلبی داشت که حالا به اون چند تا نکته مهمش خواهم پرداخت تو این برنامه. خب اول دیدار با رئیس اتحادیه اروپا. این دیدار مهمی بود، خیلی دیدار مهمی بود. در این دیدار خب خبرنگارام در ضمن اونجا بودن. اولش یه صحبتی شد و خبرنگارا سوال جواب میکردن، و توی این صحبت‌های ابتدایی راجع به اصل دلیل این دیدار که بوده نیم ساعت هم مثلا کلا این کنفرانس مطبوعاتی طول کشید، راجع به این بود که قراره یک معامله بین آمریکا و اروپا بسته بشه. خب اروپا بعد از آمریکا بزرگترین اقتصاد هست و مجموع اتحادیه اروپا، یعنی و چه از نظر جمعیت چه از نظر حجم گردش مالی که توش هست، و خیلی مهم هست معامله بین این دوتا اقتصاد و تأثیر جهانی خواهد داشت و داره. در این به اصطلاح معامله‌ای که انجام شد، که همونجا تو این کنفرانس مطبوعاتی گفتش که ما تا 1 ساعت دیگه یا به نتیجه میرسیم یا نمیرسیم، و به نتیجه که رسیدن قرار شد که اروپا حدود 1 تریلیون دلار محصولاتی که مربوط به انرژی میشه رو از آمریکا خریداری بکنه، و محصولات اروپایی هم با تعرفه 15% وارد آمریکا بشه. از این به بعد 15% بعد مالیات اضافه بدن. یه جورایی میتونم بهتون میگم برعکس شده قضیه، و بعدش محصولات آمریکایی هم بدون تعرفه وارد اروپا بشن. یعنی انقدر اقتصاد آمریکا جذاب هست که اروپایی‌ها حاضر شدن که به همچین معامله گردن. این به نظر من یک موفقیت بزرگ اقتصادی تاریخی است برای آمریکا. و خلاصه با تمام بد و بیراهایی که به ترامپ میگفتن و نسبت میدادن، خب الان همه این کارهای مثبت داره برای آمریکا اتفاق میفته به وسیله ترامپ. و عرضم به خدمتتون که بعد از این تو این پرسش پاسخ‌ها یه قسمتی هم راجع به ایران کسی سوالی نکرد، ولی خود ترامپ یه جایی ربط داد داستان به ایران و یه صحبتی کرد راجع به ایران که اینو با هم من هم زیرنویس فارسیش کردم که با هم دیگه میبینیم و میشنویم و بعد ادامه میدیم برنامه رو. I think Iran's been very nasty with their words, with their mouth. I think they've been very nasty. They got the hell knocked out of them, and I don't think they know it. You know, I actually don't think they know it. They really do. The whole thing's a con job. We have a lot of con jobs going on. But Iran was beaten up very badly, for good reason. We cannot have them have a nuclear weapon, but they still talk about enrichment. I mean, who would do that? You just come out of something that's so bad and they talk about, we want to continue enrichment. Who would say that? How stupid can you be to say that? So we're not going to allow that to happen. We're not allowing that to happen. I think Iran's been very nasty. خب اینی که یه جورایی سیاستمداران ایران رو احمق خطاب کرد به مستقیم، این به نظر من شاید بهتون بگم اولین بار هستش که رئیس جمهور آمریکا انقدر راحت مقامات ایران و جمهوری اسلامی رو
احمق خطاب میکنه و واقعا گفتش که ما این برنامه اتمیشون از بین بردیم، ولی اینا باز دو مرتبه راجع به برنامه اتمی صحبت میکنن. حالا راجع به این مفصل بعد من یه توضیحاتی بهتون بدم. قبل از اینکه وارد این توضیحات بشیم میخواستم بهتون بگم که این دیدارها هم با این رئیس اتحادیه اروپا هم با نخست وزیر انگلستان در کلاب شخصی ترامپ، در گلف کلاب شخصی ترامپ در اسکاتلند، درسته در اسکاتلند ولی بازم ترامپه که میزبان هست و این خیلی مهم هست. یعنی اینکه چطور رئیس نخست وزیر انگلستان زیر بار همچین چیزی میره که بیاد مثلا تو کشور خودش بیاد مهمون بشه. این به نظر من یه اتفاق خیلی خاصی است، هیچ وقت من ندیدم همچین اتفاقی هیچ جای دیگه دنیا بیفته. به هر حال اینم از مزایای این هستش که یه شخصی مثل ترامپ میشه رئیس جمهور که خودش همه جا ملک شخصی داره و خلاصه در اسکاتلند یک گلف کلاب خیلی حسابی هم داره، اینم تصویرش هست. و این گلف کلاب‌ها مثلا جایی نیستش که هر کسی اصلا بتونه نزدیک بشه بهش. جای خیلی تو خود آمریکا هم چند تا از این گلف کلاب‌ها دارن که معروف ترینش تو فلوریداست، تو همین ویرجینیا هم یکی دیگه داره. مثلا شما برای اینکه عضو یه همچین جایی بشین بعد سالی $100,000 همچین رقمی باید پرداخت بکنین. البته گلف کلاب ها کلا گرون هستن، هر کسی نمیتونه عضو گلف کلاب بشه، خیلی ورزش برای همین ورزش گرون قیمتی هم هست. و خلاصه ترامپ هم یه گلف کلاب خیلی لوکس حسابی توی اسکاتلند داره و این دیدارها اونجا انجام شد. یعنی ترامپ میزبان بود در اسکاتلند، میزبان رئیس اتحادیه اروپا، یعنی در توی اروپا میزبان رئیس اتحادیه اروپا و میزبان نخست وزیر انگلستان، یعنی از اونم بالاتر. و این به نظرم خودش نکته قابل توجهی بود و به هر حال این رهبران جمهوری اسلامی رو ابله و احمق خطاب کرد که هستن، میدونیم خودمون، ما دیگه اینو دست اول تجربه کردیم در این 46 سال گذشته و میتونم بهتون بگم که اتفاق جالب بود. اتفاق دیگه ای که در آمریکا در جریان هست همین الان هم راجع به این آقای جان برانن هست که رئیس سابق CIA بوده، ایشون در زمان اوباما رئیس CIA بوده و این پرونده رسوایی راشا هوکس یا اون پاپوشی که می‌خواستن برای ترامپ درست بکنن که بگن در انتخابات 2016 روس‌ها کمک کردن به ترامپ تا ترامپ این انتخاباتو ببره، که یک دروغ بزرگ بود. حتی بخاطر با همین مدارک دروغین اومدن ترامپ رو استیضاح کردن. خود اون پروسه استیضاح یا ایمپیچمنت یک پروسه هم وقتگیر هست، هم اینکه کلی سرمایه ثروت در تمام این تمام کارمندان دولت که بعد روی این داستان کار کنن حقوق میگیرن از دولت. یعنی میخوام بگم یه کاری گرون قیمتی از کلی خرج میذاره رو دست دولت وقتی میخوان این کار انجام بدن. خیلی از قوانین همینجوری میمونه، رئیس جمهور نمیتونه کارشو درست انجام بده و همش اصلا بر پایه یک دروغ بود. و این هستش که به هر حال اینا الان اتهام خیانت به آمریکا روی سرشون هست، هم اوباما هم این آقای جان برانن که رئیس سابق CIA بود. این اتفاق مهمی هست. حالا چرا میگن خیانت؟ به خاطر اینکه میگن این رئیس جمهوریه که انتخاب شده رفته توی کاخ سفید و شما با یک پاپوش، با یک سندسازی دروغین میخواستین اینو از قدرت بکشین پایین و این یعنی خیانت به آمریکا، یعنی اینکه میخواستین انتخابات آمریکا رو زیر سوال ببرین. اما برگردیم به آقای جان برانن که رئیس سابق CIA بوده. ببینید وقتی با یه همچین اتهامی یه آدمی، یه رئیس سابق CIA مثلا به زندان یا مثلا حتی به دادگاه بره، که البته این الان صحبت به زندان انداختنش هست و این آدمی نیستش که همینجوری سرشو بنزه پایین بره زندان. به نظر من یه همچین آدمی یه سری آدم دیگه هم دست یه سری آدم دیگه هم میگیره و با خودش میکشه میاره تو. معمولا اینجوری هست وقتی کسی در رأس قدرت هست، یه سری آدم دیگه کسانی هستن که بهش نزدیکن و همکاری کردن باهاش در این فساد. در این یعنی خیلی های دیگه بودن در خود CIA در رتبه‌های بالا، در رتبه‌های مدیریتی که از این دروغ، از این سندسازی خبر داشتن و صداشون در نیامد، پس اونها هم متهم میشن. و این هستش که به زندان افتادن یا دستگیری آقای جان برانن میتونه موجب یک
تصفیه در CIA بشه، در کل مجموعه CIA بشه، به خاطر اینکه حالا رئیس رو دوره‌ای ممکن عوض بکنن ولی کارمندان هستن. یعنی مثلا رئیس فلان بخش یا دایرکتور بهمان بخش این مثلا 10 سال دیگه هم سر کارش هست، ممکنه 20 سال تو اون شغل باقی بمونه و تغییر اینجور آدم ها و خالی شدن صندلی های اونها از این آدم هایی که در این فساد شرکت داشتن، یعنی جایگزینیشون با یه سری میتونه تبدیل بشه به جایگزینی با یه سری آدمی که مسئولتر هستن، میهن پرست هستن، آدم های سالمتری هستن، یا حداقل این فرصت به وجود میاد که این صندلی ها رو با یه سری آدم سالم پر کرد. من میخوام اشاره بکنم، یه فلش بک بزنیم به سال 1977 زمانی که کارتر رئیس جمهور شد و یکی از اولین کارهایی که کرد این بود که در اکتبر 1977 رفتن در همین به اصطلاح مرکز اصلی CIA که لنگلی هست در ویرجینیا، همین میتونم بهتون بگم 4-5 کیلومتری همونجایی هستش که من زندگی میکنم. اونجا یک مجموعه خیلی عریض و طویل بزرگی هست، حتما اسمش شنیدین، لنگلی، و میرن اونجا 800 تا، حالا به روایتی 800 تا، به روایتی 3000 تا مدیر عالی رتبه CIA رو اخراج میکنن 1977. و شما ببینید از اکتبر 1977 تا مثلا 1981-82 چقدر اتفاق میفته دنیا. یکی از مهمتریناش خود انقلاب یا شورش 57 است که 1979 اتفاق میفته. اینا زمینه‌نشینی میشه برای انجام یک سری تغییرات بزرگ در کل دنیا. یعنی میخوام بگم که چقدر مهمه تصفیه CIA، چقدر میتونه اثر داشته باشه در اتفاقات دیگه‌ای که تو دنیا میفته. و حالا میتونید سرچ بکنید هالووین مساکر، ببینید که اون روز چه اتفاقی افتاد در آمریکا و بعد چه تبعاتی داشت در جای مختلف دنیا. و اما برگردیم به داستان جمهوری اسلامی و کارت هسته‌ای، کارت انرژی هسته‌ای که ترامپ گفتش اینا چقدر احمقن، 2 مرتبه میخوان این کار رو انجام بدن. ببینید قبلا خب در ظاهر آمریکا و اتحادیه اروپا مخالف برنامه هسته‌ای ایران بودن، جمهوری اسلامی بودن و یک روندی انجام میشد. یعنی اینکه جمهوری اسلامی میگفت آقا این حق مسلم ماست، ما میتونیم انرژی هسته‌ای داشته باشیم. داستان یک شکل حقوقی به خودش میگرفت و آژانس انرژی اتمی وارد عمل میشد که باز مرکزش در اروپا است. اروپایی‌ها می اومدن بازدید میکردن، گفتن آی اینا مثلا سرپیچی کردن، اینجایی که بعد دوربین میذاشتن دوربین نذاشتن، یا اینقدر بیشتر غنی سازی کردن که این خلافه. و بعد 2 مرتبه برمیگشت به آژانس و بازرس میومد، بازرس میرفت، جلسه برگزار کن. بعد 2 مرتبه میگفتن ما تحریمتون میکنیم. احمدی نژاد میومد میگفت انقدر تحریم کنید تا تحریم دونتون پاره بشه. حالا تحریمات فشارش رو مردم ایران بود، ولی میخوام پروسه رو بهتون، یک پروسه‌ای بود که هی بیا برو تحریم. تازه بعد از اینکه آژانس مثلا تایید میکرد که اینا سرپیچی کردن، میرفت به سازمان ملل و سازمان ملل، شورای امنیت و شورای حکام و بعد کنگره آمریکا، تا شاید مثلا آمریکا یه حرکتی انجام بده برای اینکه جلوی این مثلا قانون شکنی جمهوری اسلامی در این زمینه گرفته بشه. این یه پروسه بود و یعنی حتی زمانی هم که قرار شد 2 مرتبه مذاکره بکنن، باز 2 مرتبه اروپایی‌ها اونجا نشسته بودن و با این کارت هسته‌ای، با این کارت انرژی هسته‌ای جمهوری اسلامی بازی میکردن. یک بازی که درش معنویات و ثروت زیادی رد و بدل میشه. همین تحریم ها، اینی که مثلا پول های ایران در فلان بانک چینی یا اروپایی بلوکه میشه، خب این کلی سود میرسونه به اون بانک. یعنی این بانک بابت همون پول داره بهره میگیره از حساب کسانی که حساب دارن اونجا، و این ولی بهره به ایران نمیده که میگن این پول بلوک شده چون ایران مثلا فلان قانون رعایت نکرده. یه ابلهی مثل احمدی نژاد هم میاد میگه انقدر تحریم کنید تا تحریمتون پارش، در صورتی که این ضرریه که داره به ایران، یعنی از کاسه ایران داره جیب یه سری بانک پر میشه. و این بازی بود که با کارت انرژی هسته‌ای داشت انجام میشد. ولی حالا بیایم به زمان ترامپ. یه نامه مستقیم میده به خامنه‌ای و میاد اعلام میکنه، میگه من به این نامه دادم، یعنی اگه جواب نامه این من ندی میام میذارم تو سرت. خب
جواب میدم، میگم باش مذاکره مستقیم. حالا جمهوری اسلامی خودش رو در دیوار زد که نه این مذاکرات غیر مستقیم، نه مذاکره مستقیم. اروپایی‌ها هم اصلا راه ندادن، مذاکرات رو تو عمان برگزار کردن. نماینده ویژه خود ترامپ، یعنی مثل که خود ترامپ نشسته روی صندلی، نماینده ویژه خامنه‌ای هم اون که مثلا عراقچی بودم نشسته روی صندلی، مستقیم، هیچ واسطه آژانس انرژی اتمی، سازمان ملل، همه اینا رو بایپاس کرد، دور زد و مستقیم این به اصطلاح مذاکرات انجام شد. 60 روز هم بهشون وقت داد، گفت تو این 60 روز این چیزایی که من میخوام، برنامه اساسی رو باید ببندین، کلا غنی سازی در این سطح و در اون سطح هم نداریم، کلا برنامه اساسی رو جمع کنیم و داستان دشمنی با اسرائیل و این کار، این مسخره بازی‌ها رو هم باید جمعش بکنیم. گفتن نه ما کوتاه نمیایم، میبینم خون شهیدانمون اینجوری اونجوری. گفت خیلی خوب. 60 روز بعد اسرائیل با چراغ سبز آمریکا حمله کرد. اونم چه حمله ای زد؟ تمام فرماندهان در ارشد جمهوری اسلامی رو حذف کرد، خیلی راحت، یه شبه. و بعدم تو 12 روز واقعا به غلط کردن انداخت جمهوری اسلامی. تمام مراکز ساخت موشک، نمیدونم تمام این شهر موشکی، میدیدین که چقدر تقریبا هر روز از کرمانشاه و اطراف تهران و این ورانور ستون دود بلند بود دیگه. فرودگاه اینجا، فرودگاه اونجا، هر چی تاسیسات مهم پهپادسازی و موشکسازی و این چیزا داشتن از بین بردن. به علاوه این که هم نتنز و هم عراق و هم فردو همه اینا رو هم شخم زدن قشنگ، یعنی دیگه کارت هسته‌ای رو سوزوندن. این کارت سوخته شد و دیگه نمیشه باش بازی کرد و دیگه نمیشه ازش پول در آورد. به همین راحتی. یعنی نامه به خامنه‌ای، مذاکره مستقیم، گوش نکردن، حمله دیگه. اصلا اون پروسه‌ای که سالها طول می‌کشید هر کدومش، مثلا از اینکه پرونده ایران بره به شورای حکام خودش مثلا 1 سال و نیم 2 سال طول می‌کشید، تا بره مثلا برسه به کنگره آمریکا 3 سال دیگه طول می‌کشید. مذاکرات چند سال بود اینا داشتن مذاکره می‌کردن، از سال تقریبا 2001 اون موقع داشتن مذاکره می‌کردن تا سال 2016 مثلا رسیدن به برجام. 15 16 سال 20 سال این مذاکراتشون طول کشید و آخر سر هم هیچی به هیچی، یعنی به هیچ جای درستی هم نرسید. ولی خب الان 6 ماه ترامپ اومده سر کار، ظرف 3-4 ماه رسیدیم به اینجا که قشنگ راحت میگه براساس این کارت سوخته. شما چی داری میگی ما 2 مرتبه میخوایم غنی سازی بکنیم؟ چقدر احمقین که این حرفو میزنین. بیاین مذاکره بکنین و کشورتون رو بسازین. و خلاصه این خیلی اتفاق مهمی هست. حالا اینو بذارین کنارمون، داستان دستگیری رئیس CIA و اینا، اتفاقات مهمی در جریان هست داره میفته. و بعد هم حالا بریم به سراغ دیدار ترامپ و آقای استمر در همین گلف کلاب ترامپ که خیلی دیدار جالبی بود و اونجا خیلی این دیدار خیلی انعکاس گسترده‌ای داشت در مطبوعات انگلیسی، به خاطر اینکه خب خیلی ناراضیان از این آقای کی استمر، نخست وزیر فعلی انگلستان، خیلی زیاد هست و تصمیماتی ایشون گرفته هم در زمینه ورود مهاجران غیرقانونی به انگلستان. خیلی مردم انگلستان ناراضی هستند از اینکه مالیات ها بالاست، از اینکه آزادی بیان در خطر هست. یه سری از وبسایت ها بسته شده در انگلستان و این مخصوصا خبرنگاران آزاد رو خیلی آزار داده، خیلی ناراحت هستن. و الان این کنفرانس مطبوعاتی که در گلف کلاب ترامپ انجام شد باعث شد که اون سانسوری که بود شکسته بشه و خبرنگاران هر سوالی دلشون بخواد بپرسن و استمر هم مجبور بشه جواب بده. این بازتاب گسترده‌ای داشت در مطبوعات انگلستان. حالا این تیکه‌ای که مربوط به ایران بود و با هم دیگه گوش می‌کنیم. اینم من زیرنویس گذاشتم، با هم دیگه ببینیم و بعد برمیگردیم ادامه ماجرا رو با هم دنبال می‌کنیم. I will say that Iran, I think, interjected themselves in this last negotiation. Can you imagine the beating they took? We wiped out their nuclear possibilities. They can start again. If they do, we'll wipe it out faster than you can wave your finger at it. We'll have to do that. We will do that gladly, openly and gladly. They've been saying, Iran's been sending out bad signals, I'll tell you. For a country that just got wiped out, they've been sending very bad signals, very nasty signals, and they shouldn't be doing that. They shouldn't be doing that. They were talking about things that they shouldn't be talking about. They were interviewed on a recent show,
and the foreign minister, saying things that he shouldn't be talking about, shouldn't be saying. And I think they got involved in this negotiation, telling Hamas and giving Hamas signals and orders, and that's not good. That's not. I will say. خب این خیلی مهم بود به نظر من، یعنی اینکه این برنامه هسته‌ای رو فراموش کنید. این که 2 مرتبه میگیم ما میخوایم انگلیس بریم برنامه هسته‌ای، گفتش که به محض اینکه شروع کنن 2 مرتبه چرخوندن یه انگشت شما اینجوری در نظر مثل یعنی با یه بشکن 2 مرتبه میریم و تمام این برنامه هسته‌ای رو از بین میبریم. خیلی هم راه، خیلی هم با افتخار این کار انجام میدیم، با روی باز این کار انجام میدیم و بدون اینکه هیچ پنهانکاری بکنیم. پس بنابراین برنامه هسته‌ای رو کلا، یعنی این کارت برنامه هسته‌ای سوخته و اینو کلا فراموش بکنین. و چند تا اتفاق جالب دیگه ای افتاد، داره ربطی به ایران نداره ولی اونا هم به نظرم مهم بود چون تاریخی است. واقعا این گفتگوها و این صحبت‌ها تاریخی است. در ضمن اشاره کرد به صحبت‌های عراقچی که اومد بود تو فاکس نیوز گفته بود که نه ما از برنامه هسته‌ای که نمیگم، جمعش کنین این حرفا رو. و اینها همش میتونم بهتون بگم پسگردنیایی که یکی پس از دیگری به جمهوری اسلامی نواخته میشه. و 2 تا صحبت دیگه شد در این دیدار که خیلی جالب بود، میگم تاریخی است. اینا با هم دیگه بشنویم. حالا دیگه من زیرنویس نذاشتم، حالا خودم براتون ترجمه میکنم. Social media sites. There are new powers here to censor your site, states Monday. To censor my site? To censor your site. You mean Truth? Truth. Social? I mean Truth. Is that okay? Well, I don't think he's going to censor my site because I say only good things. Will you please uncensor my site? Yeah, we're not censoring anyone. We've got some measures which are there to. خب اینجا خیلی جالب بود، یعنی آبروی این استعمار رو بردن و گفتن که بابا اینا دارن الان توی انگلستان این شبکه‌های اجتماعی رو سانسور میکنن و اصلا خود سایت شما که ترامپ خودش یه سایت شبکه اجتماعی داره به اسم تروت، میگه این سانسور هست که اونجا استعمار گفت نه سانسور نیست، ما مثلا داریم اینو اونو سانسور میکنیم، مثلا چیزایی که بهونه میارن دیگه، با یه بهونه این سانسور رو همیشه انجام میشه. بهونه این هستش که نه یه سری از شبکه‌های اجتماعی دارن تبلیغ خودکشی میکنن توی انگلستان، ما اونا رو داریم میبندیم، اون اکانت هایی که دارن این کارو میکنن. ولی خب زیر اون اسم تمامی کسانی که انتقادات جدی داشتن به استعمار اکانتاشون بسته شده، حتی بعضیشون به زندان افتادن. یادمون نرفته که یکی از مقامات آلمانی بود فکر کنم که خود ایلان ماسک رو تهدید کرده بود که اگه بیاد تو اروپا ما دستگیرش میکنیم و اینا. خلاصه این ماجرای که حالا اینجا استعمار زیر بار نرفته البته، ولی خب این سوال جواب خیلی جالب بود و ترامپ هم گفتش که آقا همونجا به شوخی برگشت بهش گفت شبکه اجتماعی منو سانسور نکن، من که فقط چیزای خوب میگم راجع به شما. و این خیلی بازتاب داشت، این بخش از صحبت‌ها خیلی بازتاب داشت در مطبوعات انگلستان. و اما صحبت دیگه باز 2 مرتبه ترامپ به پوتین یه اشاره‌ای که یه نیشی بهش زد که یعنی ایران ربطی به تو نداره. اینم با هم ببینیم. President Putin called me. He wanted to know if I could help him with Iran. I said, no, I don't need your help with Iran. I need your help with Russia. And so that پوتین گفته که به من زنگ زدی که من میتونم کمک کنم. البته این یه بار دیگه هم گفته بود من میتونم کمک کنم به راجع به همین معامله با ایران. گفته نه من راجع به ایران کمکی نمیخوام ازت، راجع به روسیه به من کمک کن که این ماجرای بین روسیه و اوکراین حل بشه، این همه آدم کشته نشه، این جنگ به هر حال میتونه تبعات داشته باشه برای همه کشورهایی که در همسایگی هستن، تمام اروپایی‌ها، و به علاوه اینکه این همه آدم داره اونجا کشته میشه، این همه سرمایه و ثروت داره از بین میره، بعد جلوی این گرفته بشه که یعنی هدف اصلی اینه. و خلاصه اینم نکته جالبی بود که تو این گفتگو و نکته تو این دیدار انجام شد. نکته دیگه راجع به شهردار انگلستان، شهردار لندن بود که اونجا خیلی بد راجع به این شهردار لندن گفت، این آقای صدیق خان. اینم با هم بشنویم. Will you visit London during the state visit? I will. I'm not a fan of your mayor. Why not?
I think he's done a terrible job. The mayor of London, but the nasty person. I think he's done. I think no. I think he's a friend of mine, right? No, I think he's done a terrible job. But I would certainly visit London. Yeah. Will you visit London during? ازش پرسیدن که از لندن هم دیدار میکنی؟ و آره میبینم. البته من این شهردارتون دوست ندارم، این اصلا یه آدم بیخودیه و یه کار خیلی تربل جاب، یعنی افتضاح به بار آورده توی لندن. و خب خیلی از مردم ساکنان لندن هم به این داستان معتقد هستن. اعتراض یعنی انتقادات زیادی هست در مطبوعات انگلستان و در بین مردم ساکنان لندن از همین آقای صدیق خان. و خلاصه اینجا هم ترامپ قشنگ طرف شوز گذاشت کنار رو جلوی نخست وزیر انگلستان که اون گفت نه این دوست خوب منه، گفت نه این کار افتضاحی انجام داده توی لندن، کارش خوب نبوده. و خلاصه حالا بریم به سراغ اخبار ایران. مهمترین خبر انتشار یک ویدیویی بود از دختر علی شادمانی که گفتش که پدر من در این حملات پهبادی و ریز برنده و پهگازی و اینا از بین نبوده، نه تو تعقیب و گریز. حالا بشنویم با هم دیگه. اینا من دیدم که خیلی مطبوعات کانال های فارسی زبان هم این خبر رو پوشش دادن. اینا حالا با هم یه بار ببینیم اول و بعد نظرمو من میگم به شما راجبش. و بعد از شهادت پدر که فکر میکنم تنها فرمانده ارشد شهید این جنگ بوده، چون زیاد راجبشون صحبت نشده، که در تعقیب و گریز مستقیم با رژیم صهیونیستی به شهادت رسیدن. خیلی ها فکر میکنن پدر در یک بمباران هوایی حالا تصادفی بوده. خیر، ایشون خب ترور هدفمند رژیم صهیونیستی واقع شدن با توجه به اینکه خب فرماندهی قرارگاه خاطر به نوعی فرماندهی ستاد جنگ هم به شمار میره و بعد از اینکه خب رژیم صهیونیستی ایشون رو ترور کرد در شبکه‌ها و رسانه‌های عبری خودشون گفتن که ما فرمانده جنگ رو زدیم و نزدیکترین فرد نظامی به رهبر معظم انقلاب مورد هدف قرار. و بعد از شهادت پدر، یعنی شما فکرشو بکن فرمانده جنگ جمعه اینقدر اینا سر صدا میکنن، انقدر عربده کشی ضد اسرائیل و اینا، اومدن فرمانده کل جنگشون رو توی تعقیب و گریز خیابونای تهران زدن یا رو کشتن، تو پایتخت مقتدرترین کشور منطقه که برنامه اتمی داره و نمیدونم موشک بالستیک هوا میکنه، ماهواره هوا میکنه. فرمانده ارشد جنگشون میدن تو خیابونای تهران زدن کشتن. و اینا همه سپاهی هم هستن. راستی یادتون باشه که اینا مثلا ارتش فرمانده ارتش نبودن، اینا فرمانده‌های سپاهی، همه چیزا رو آخونده سپرده بودن به سپاهی‌ها دیگه. اینا فرمانده‌های مخلص سپاه بودن که به همین راحتی حذف شدن. و این واقعا یک سرافکندگی بزرگ است برای کل نیروهای نظامی و امنیتی ایران، جمهوری اسلامی. اینا در تاریخ ثبت میشه. به هر حال این خیلی مهم هستش که خب چطور اینقدر این سیستم فشله و داغونه که فرمانده اصلی جنگشو میان تو تعقیب و گریز. یعنی حتی تو خیابونای تهران هم همه میگفتن امنیت داریم. فرمانده اصلیشون تو خیابونای تهران هم امنیت نداشته، در رفته، نتونسته فرار کنه تا آخر سر زدنش. یعنی حتی نتونسته از خودش محافظت بکنه یا اون تیم محافظش نتونستن ازش محافظت بکنن. خب شما سطح نفوذ رو ببینید که در چه سطحی است و اینکه چطوری همچین آدمی به این راحتی در تهران، حالا در اون شرایطی هم که جنگ هست و امنیتی باید باشه و اینا، یعنی ببینید چقدر جمهوری اسلامی ضعیف هست. و یکی از نمایندگان پیشین مجلس آقای غلام علی جعفرزاده ایمن آبادی یک مصاحبه پر سر و صدایی کرده با یکی از همین کانال‌های بکنم یوتیوبی یا اینترنتی خود جمهوری اسلامی. این هم یه 2 تا قسمتش آماده کردم با هم دیگه ببینیم و بشنویم. اگه با بگیم جای سرلشکر باقری و آقای شمخالی که نبود، احتمال زیاد ایشون تو چیز نبود، داستان شده زیر آوار. به نظر من شاید من هرچی گوش دادم بیشتر مطمئن شدم ایشون نیست. انشالله بودا، ولی من هرچی گوش دادم نفهمیدم، نتونستم از چهرهش 3 ساعت زیر آوار چند ساعت زیر آوار رو بفهمم، کار ندارم. ولی اگه با بگیم خب
پس شمخانی حقه بازی بود که اصلا زیر آوار اینا رفته. و چرا این حقه بازی رو انجام دادن؟ چون شمخانی هم مثلا نظامی بود دیگه، دبیر شورای عالی امنیت دریادار شمخانی و دیدی بودین که همیشه این لباسای چیزی هم میپوشید، لباسای نظامی هم تنش میکرده، این ور میرفت، هیچ علم و دانشی هم در امور نظامی نداره. از همین بچهای پامنبری های مجیزگویی بود که با مجیزگویی و حقه بازی و اینا خلاصه پله های ترقی رو در جمهوری اسلامی یکی پس از دیگری طی کرد و بعدم یه دفعه گندش در اومد که بله اینا دارن نفت معامله میکنن، پسرش هم کشتی داره، اینو داره، اونو داره، اینقدر پول دارن، اینقدر پول دزدیدن، اینم در فلان جا ویلا دارن، در بهمان کشور سرمایه‌گذاری دارن. خیلی گنده قضیه در اومد. خب خبرسازی شد راجع به اینکه آره ایشون هم یکی از هدفها بودن که حالا الان این آقای جعفرزاده، اسم سختم داره، آقای جعفرزاده ایمن آبادی اومد گفتش که نه، نماینده پیشین مجلس هست، ایشون خودش هم جانباز هست، برای اینکه روی صندلی چرخدار هست، برای اینکه رو مثلا مجروح جنگی بوده ایشون، یعنی خودش از همین طیف ارزشی ها و بسیجی ها و پامنبری ها و اینا بوده و الان خب دارن میبینن آقا این آدم کلی هم دزدی کرده، هیچ اتفاقی هم براش نیفتاده، ولی مثلا اون یکی فرمانده نظامی که لباس ارتشی تنشه رو تو تهران تعقیب و گریز کردن زدن کشتنش، یا بقیه رو یه موشک زدن یا تو خونهش موقعی که زیر لحاف بودن زدن کشتنشون به همین راحتی یه شبه. ولی مثلا یه آدمی مثل شمخانی همچنان روی ثروتش، روی امپراتوری مالیش نشسته و داره به ریش بقیه میخنده. خب این افشاگری من فکر میکنم یه جورایی به خاطر اون جنگ داخلی که درون این سیستم وجود داره و قسمت بعدی صحبتاش هم خیلی قابل تحمل هست، اینم با هم بشنویم. داشتم کمتر شنیدم ولی سطح نفوذ بالاتر از این حرف هست و اتفاقا در بالاترین رده های این کشوره، در بالاترین رده های این کشور. یعنی شما حساب بزنید همه چیز ما شنود شده، زندگی نامی همه اینا رو داشتن، از دی ان ای اینا تا نمیدونم گروه خونشون تا حساب بانکیشون تا چه داشتم کمتر شنیدم ولی خب اینم یعنی اصلا دلیلی که به اینجا رسید که میگفتش که آقا چطور در این سطح اینا اطلاعات دارن راجع به مثلا سران ما، بعد میگن یقه افغانستانی ها رو میگیریم میگن اونا رو میخواین اخراج بکنین، انگار که اونا لو دادن. اونا چی رو لو دادن؟ این اطلاعات که چجوری میتونه برسه به دست یه سری مهاجر غیرقانونی افغانستانی؟ آخه دیگه چرت و پرت گفتن و مزخرف گفتن هم حدی داره. و خلاصه به نوعی میشه گفتش که یه مش جاسوس دارن دنبال جاسوس میگردن. اینجوری از این استنباطی که میشه از این صحبت‌های این آقای ایمن آبادی کرد این هست. به هر حال این اخباری بود که اخبار مهمی بود و تاریخی، واقعا همشون ارزش ثبت تاریخی داره این اخبار که در کشورمون در جریان هست. و اما برسیم به ماجرای نشست مونیخ در روز شنبه. خب اگر حمایت من ارزشی داره من حمایت میکنم از این نشست و خیلی هم خوشحالم که به هر حال یه طیفی از مخالفین جمهوری اسلامی یه عده نشستن اونجا و این صحبت از همبستگی و همراهی و اینا کردن. خیلی خوب بود. اگر دستی دراز بشه به طرف من حتما این دست رو به گرمی میفشارم و هر گونه همکاری که لازم باشه رو باشون خواهم کرد. و در مورد دستاورد این نشست هم الان زوده برای قضاوت کردن. ما یک ماه دیگه، ببینید امروز 7 مرداد هست، ما 7 شهریور یه برنامه دیگه میذارم اینجا من و این دستاورد یک ماهه این نشست رو با هم بررسی میکنیم و اون موقع میتونیم یه قضاوتی داشته باشیم ببینیم خب حالا چی شد. الان تمام این گروه های اپوزیسیون اومدن دور هم جمع شدن، شاهزاده اونجا حضور داشتن، سخنرانی کردن. خب حالا تو این یک ماه چه اتفاقی افتاد، چه فرقی کرد با قبلش، اینو با هم بررسی خواهیم کرد یک ماه دیگه. این از این. ولی ببینید اینی که در دوران گذار قراره در اون 100 روز چه اتفاقی بیفتاد، اونا همش چشم بسته قبول. ولی الان
همچنان جمهوری اسلامی سر کاره. جمهوری اسلامی همچنان داره اعدام میکنه. جمهوری اسلامی همچنان داره دزدی میکنه از منابع ملی ما، از ثروت‌های ملی ما داره دزدی میکنه، از حساب‌های بانکی مردم داره دزدی میکنه. همچنان بیبرقی هست، بیابی هست، گرونی هست، کولبری و سوختبری هست در کشور ما، همچنان در جریانه. همه اینا در جریانه. و بعد جمهوری اسلامی رو آورد پایین. یعنی میدونید من شخصا میگم توقع من انقدری که از نیروهای نظامی هست و نیروهای امنیتی داخل ایران هست، من از اپوزیسیون اونقدر توقع ندارم. ببینید نیروهای نظامی ما الان دیگه واقعا باید نشون بدن یه غیرت، یه اینقدر غیرت دارن، این گوشه گذاشتن و یک تکونی بخورن. دارن میبینن چه بلایی داره سر کشور میاد، دارن میبینن که محیط زیست ما، کشور ما چجوری داره ویران میشه، رودخانه‌های خشک شده ما، تالاب‌های خشک شده ما، دریاچه ارومیه که داره دیگه امیدی به زنده کردنش مثل که نیست و واقعا یک فاجعه زیست محیطی در جریان هست. تمام این رودخانه‌ها و تالاب‌هایی که خشک شده، وحشتناک، بیابی، سدهای خالی، اینها جلوی چشمشونه، دارن میبینن. اینی که چجوری میان توی داخل شهر عالی رتبه ترین فرماندهان نظامی رو حذف میکنن، اینا رو دارن میبینن. خیانت هایی که داره به ایران میشه رو دارن میبینن. دیگه واقعا باید چی بشه که یه تکونی بخورن، یه تکونی به خودشون بدن و باورشون بشه که این یک حکومت دست نشانده و دشمن ایرانی، یک حکومت اشغالگره. بعد این اشغالگران از کشور بیرون کرد. این آخوندهای مفخوری که چنباتمه زدن روی منابع ما، روی ثروت‌های ما، روی آینده و سرنوشت ما، اینا رو بعد از کنارشون زد و دیدین که الان چقدر هم ضعیف هستن. خیلی راحت اسرائیلی‌ها میان یه پسگردنی هم بهشون میزنن، عالی رتبه ترین فرماندهشون رو تو خیابونای تهران تعقیب و گریز میکنن، میزنن میکشنش. اینقدر اینا ضعیف هستن. تمام سرویس‌های سرکوبشون، تمام اینا رو همه رو از بین بردن. قرارگاه سید الشهدا رو از بین بردن، اون قرارگاهی که در کرج از بین بردن، همه اینا اون ارگان‌های سرکوب بودن، اینا رو همه رو از بین بردن. خب دیگه معطل چی هستین؟ تمام فرماندهان. حالا ما میگفتیم یه زمانی اینجا با دوستان نظامیمون صحبت میکردیم، میگفتن آقا مثلا این فرماندهان عالی رتبه رو شما نمیتونی هیچ وقت برگردونی ضد نظام. خیلی خب اونام که حذف شدن همشون، پس الان مونده فرماندهان پایین‌تر، فرماندهان میانی‌تر. دیگه کی قراره اینا غیرت بکنن، یه تکونی بخورن، یه تکونی به خودشون بدن و بیان و کشور رو نجات بدن واقعا؟ یعنی واقعا تا کی قراره بشینیم ما منتظر این باشیم که نتانیاهو چی کار میکنه، ترامپ چی میگه؟ آینده و سرنوشت خودتون رو پیوند بزنین به این تصمیم سیاستمداران خارجی. چرا خودتون تکون نمیخورین واقعا؟ یعنی واقعا این ببینید نیروهای نظامی هم آموزشش رو دیدن، هم ابزار دارن، هم پادگان دارن، هم امکانات دارن، همه چی در دستشون هست برای اینکه بیان این دزدان رو، این خائنین واقعی به کشور رو از کشور بیرون کنن. من از دوستانی که دارن این ویدیو رو میبینن خواهش میکنم، مخصوصا دوستانی که در ایران هستن، که این ویدیو رو بفرستین، این پیام رو برسونین به دست هر نیروی نظامی که میشناسین و بهشون بگین، باشون صحبت بکنین. ما باید این انگیزه و این روحیه رو برگردونیم به نیروهای نظامی که بله شما میتونید آینده کشور و خودتون رو به دست بگیرید. لازم نیست منتظر بشین یه نیروی خارجی یا یه سرویس امنیتی خارجی به شما بگه چیکار کنید چیکار نکنید، چون اون تضمینی نداره. شما باید خودتون وارد عمل بشین. امیدوارم که به هر حال این اتفاق بیفته و ما شاهد غیرت نیروهای نظامی و امنیتی خودمون باشیم که وارد عمل بشن و کشورمون رو نجات بدن از این فاجعه‌ای که، یعنی راهی که جمهوری اسلامی داره میره، راه الان 2 مرتبه صحبت از برنامه هسته‌ای داره میشه، اینی که یه دفعه یه بمب اتمی چیزی از یه جای به دستشون برسونن و با این موشک‌های مثلا سوپرسونیکشون بزنن به اسرائیل، یه انفجار اتمی توی این منطقه درست کنن و اونا این بهونه بشه بیان ایران رو 2 مرتبه بمبارون اتمی بکنن. یعنی واقعا همون خاک سوخته‌ای که میگن رو تحویلمون میدن بعد از این اتفاقات. و ما میتونیم، یعنی شما نیروهای امنیتی و نظامی میتونید جلوی این فاجعه رو بگیرید، به شرط اینکه وارد شید.
وقتی شما وارد عمل بشین و به خودتون باور داشته باشین میتونید جلوی این فاجعه رو بگیرید. و دیگه وقتشه دیگه تا کی میخواین تحمل بکنید؟ دیگه چه اتفاقی باید توی این مملکت بیفته تا شما باور کنین که یه مش خائن دارن مملکت رو اداره میکنن که هیچ حمایتی از نیروهای نظامی خودشون هم نمیتونن بکنن؟ یعنی شما نگاه کنین اون فرماندهان مخلص جمهوری اسلامی هم از صف اول حذف شدگان بودن، به همین راحتی اومدن همشون رو فرستادن اون دنیا. دیگه تا کی میخواین این سرفکندگی رو واقعا قبول؟ تا کی میخواین سرتون رو بنزین پایین و این سرفکندگی رو بخریم برای خودتون؟ امیدوارم که این صحبت ها درتون اثر بکنه و تکون بخورین. سپاسگزار از توجهتون به این برنامه. تا دیداری بعد، بدرود.